با درود خدمت شما بزرگواران. پیرو مطلبی که در مورد وام هایی که بانک ها شروع به پرداخت اون کردن با عنوان های مختلف به عنوان وام مهربانی. با شرکت توی طرح مهربانی ملی بانک ملی ایران میتونید تا سقف 300 میلیون تومان وام قرض الحسنه، اونم با کارمزد 2 تا 4% بگیرید. نکته جالب این وام اینه که به محض تکمیل شدن مدارکتون و درخواست دریافت وام در عرض 4 ساعت این وام به حسابتون واریز میشه. برای دریافت این وام نیازی به سپرده‌گذاری یا بلوکه شدن پولتون نیست، بلکه صرفاً با محاسبه میانگین کارکرد حسابتون میتونید از مزایای این طرح استفاده کنید. و اعلام میکنن که کمتر از 4 ساعت به شما وام میدن. میخواستم مقداری توضیح خدمتتون ارائه بدم. خیلی از کشورهای جهان اگر به حال دوستی آشنایی داشته باشین به اکثر اتباع خودشون یک اعتباری میدن. یعنی اگر حتی شما به عنوان ایرانی وارد کشوری مثل کانادا بشید و تحصیل بکنید یا به حال اقامت بگیرید، به هر بانکی مراجعه کنید در ابتدا یک مبلغی رو به شما وام میدن. بسته فرق داره، بعضی کشورها از 200 یورو یا 200 دلار شروع میشه، بعضی یا 500 دلار و به هر صورت فرق میکنه. مثلا در ترکیه به هر ترک 5000 لیر، مثلا در ترکیه به هر ترکی بر اساس اون شناسنامه و اون هویتی که داره 5000 تا اعتبار میدن و این اعتبار به حال شما میتونید به کارت های اعتباری مثل ویزا و مسترکارد بهشون تعلق میگیره و این اعتبار رو شما توانایی خرج کردنش رو دارید. ولی اگر اون اعتبار رو بخواید نقد کنید، یک درصدی و یک کامیشنی ازش کم میشه. به عنوان مثال برفرض مثلا اگر شما 10 میلیون تومان اعتبار داشته باشین، بخواید با اون 10 میلیون تومان برید مثلا نقد کنید طلا بخرید یا برین دلار بخرید، بخواید نقدش کنید یک درصدی رو کم میشه، مثلا حدود 9 میلیون یا 8,900 این مبلغ ازش کم میشه. و نهایتا در این چرخه اگر بانک متوجه بشه که شما اعتبارتون رو نقد کردید، امتیاز منفی براتون تعلق میگیره. در مورد ایران هم همین بازی شروع شده از زمانی که گفتیم که سیستم مالی ایران متصل شد به FATF و تمام قوانین بین‌المللی در داخل ایران در حال پیاده شدن هست. جریان وام های 300 میلیونی هم این قضیه هستش که اعلام میکنه. ولی در داخل ایران دو نوع وام میدن. وام هایی که به عنوان خرید کالا هستش، یعنی شما فقط با اون پول می توانید در فروشگاه‌های مخصوصی که بانک‌ها به شما اعلام میکنن خرید کنید. یکی نمونه‌اش هم هست که مثل همین کارت‌های اعتباری هستش که این 300 میلیون به شما میدن به عنوان اعتبار شما میتونید مثل کارت‌های اعتباری ازش استفاده کنید و ماهانه باید 1/3 مبلغی رو که خرج میکنید به بانک مینیمم قرضتون رو پرداخت کنید. یعنی دقیقاً مثل ویزا کارت و مسترکارد. در ویزا کارت و مسترکارد هم اینطوریه، شما مثلا اگر 1000 دلار به شما اعتبار میدن، شما 1000 دلار خرج میکنی، سر ماه شما باید حداقل 300 تا 350 دلار مینیمم دپت، یعنی اون به حال پایه قرضتون رو پرداخت کنین که این اعتبارتون گردش پیدا میکنه. الباقی قرضی که میمونه روی سود تعلق میگیره. یعنی مثلا 600 دلاری که مانده بر اساس اون ضوابط بانک که مثلا میگن 2% تا 4%، ولی در عمل بالای 10% بهش سود تعلق میگیره. برای همین این یک درآمدزایی برای سیستم مالی هستش، برای سیستم بانکی هستش و یک عذرخواهی میکنم از این کلمه استفاده، یک خرم مالی برای کسانی که اعتبار میگیرن. خیلی از دوستان و هموطنان رو در خارج میبینم که خیلی از این قضیه خوشحالن. ما رفتیم کانادا، ما رفتیم آلمان، به ما خونه قسطی دادن، ماشین قسطی دادن، اعتبار دادن. ایران چه به درد میخوره؟ این داستان ها رو در مورد صحبت میکنن در صورتی که اصلا ماهیت این کردیت ها رو نمیبینن که اکثر مردم اروپا الان به خاطر این بدهیایی که دارن از خیلی از مزایای بانکی محروم شدن. به هر صورت این یک واقعیت روانشناسیه که وقتی شما یک پول به هر صورت اعتباری بهتون میدن، ناخودآگاه خرج میکنی و با این وضعیت اقتصادی که برای کشور ما و برای جهان ایجاد کردن، شما نمیتونین هر ماه مثلا وقتی 300 میلیون به شما میدن خرج میکنین بتونین اون رو جایگزین کنین. برای همین ناخودآگاه شما به این سیستم بدهکار میشین. حالا بماند چه مدارکی از شما میخوان برای دادن این وام و تمام این مراحل برای باز شدن حساب‌های ارز دیجیتال شماست. یعنی اون حساب‌هایی که شما دارین باز میکنین این میره به اون حساب‌هایی که
قرار بعداً رمز ارزها در اون فعالیت کنن و اون پولهایی که قرار به صورت رمز ارز بیاد به حساب مردم. دقیقاً این هر بانکی برای خودش شعبه دیجیتال زده و طبق این روندی که به هر صورت دارن جلو میبرن، افراد رو مستلزم این میکنن که حسابهای ارز دیجیتال خودشون و رمز ارز خودشون رو باز کنن و اون تعهدهایی که اینجاش خیلی مهمه دقت کنید، مشتری‌ها زمانی که به بانک میرن و مراجعه میکنن و این وامو میخوان بگیرن که وسوسه انگیز هم هست، میگن 2% و 4% و به عواقبش فکر میکنن، اون تعهداتی هستش که موقع قرارداد با بانک شما امضا میکنین و عملاً این هم در الگوریتم سند BC برای رسیدن به نظم نوین هستش که تمام مردم رو بدهکار کنن. بلایی که حالا خوشبختانه یا بدبختانه طی 40 سال حکومت ولایی برای ایرانیان پیش نیومد، الان دارن این بازی رو ایجاد میکنن، یعنی بدهکار کردنش. اصولا کسانی دنبال وام اعتبار میرن و کردیت میرن که وضعیت مالی خوبی ندارن، میخوان یک گره‌ای از مشکلاتشون حل بشه و این متاسفانه یک دایره، یعنی یک باطلاقی هستش که برشاد مردم رو گرفتار میکنه و یک ماهانه یک سود و یک خرم مالی هستش شما کار میکنید و این سود رو به بانک میدید. برشاد این اطلاع رسانی ما در مورد این وام ها بود که خیلی دارن تبلیغ میکنن. اینم یک برشاد یک تله‌ای هستش، ما اطلاع رسانی میکنیم ولی تصمیم گیری با خود شماست. این 300 میلیون آغاز این بازی هستش که شما رو اسیر کنن و شما موظف بشید برای سیستم مالی کار کنی. یعنی وقتی شما 300 میلیون به شما وام میدن، اولا شما خیلی از بانک‌ها از شما تعهد میگیرن که این رو نقد نکنی و وقتی نقد نخوای بکنی و نتونی ازش درآمدزایی بکنی، چه اتفاقی میفته؟ همش خرید میکنی و این خرید کردن باعث میشه که شما بدهکار بشی به این سیستم و این بدهکاری روی مشکلات دیگه هم میاد. یعنی اگر شما چند مدت مثلا وضعیت کارت خوب نباشه، ممکن از خیلی از هزینه‌هات بزنی و اون به هر صورت دوران رو بگذرونی، ولی بانک هر ماه سود برات حساب میکنه. این یک نزول خورایی که الان کف بازار به هر صورت تهران به شهرهای بزرگ نشستن، بانک ها هم عملا دارن با این سیستم یک درآمدزایی ایجاد میکنن و به هر صورت ما هم داریم وارد سیستم، یعنی ما وارد سیستم جهانی شدیم و این سیستم اینه که تمام مردم به واسطه این به حال نظمی که قرار شکل بگیره اولا بدهکار بشن. شما وقتی بدهکار میشین، دولت اجازه داره هر گونه رفتاری رو با شما انجام بده و نهایتا به خاطر اینکه در آینده سیستم های بر صورت خدمات اجتماعی بر اساس سیستم اعتباری عمل میکنه، اگر شما وامتون رو خوب پرداخت نکنین، اگر بدهکار باشین، از خیلی از مزایای اجتماعی بر صورت محروم میشید و این یک واقعیتی که در مورد وام ها هم در داخل ایران شکل گرفته. بدونید هیچ دولتی مخصوصا نظام ولایی عاشق چش و ابرو ما نیست که بیاد این وام ها رو برای رفع مشکلات مردم بده. بر صورت برخلاف بازی که خیلی ها میگفتن اگر قرار بود قیمت دلار در مملکت ما بالا بره، بانک ها به جای اینکه پولشون رو به مردم وام بدن، سرمایه گذاری میکنن در بازار دلار. برای همین خیلی ها هستن این پول رو میرن نقد میکنن، دلار میخرن، طلا میخرن و نهایتا با اون بازی که اینا ایجاد میکنن ملت رو بدهکار میکنن. این یک توضیح کوتاهی بود در مورد وام هایی که به اسم وام مهربانی چندین روز هستش که توسط رسانه های نظام، مخصوصا رسانه های ارزشی، برای مخاطبان مخابره میشه و این رو بر صورت باید به دیگران هم اطلاع رسانی کنید. بازی از این قراره. حالا ما این وضعیت رو گفتیم و تصمیم گیری با خود شماست. اگر توانایی پرداخت این وام ها رو دارید، برید استفاده کنین، چون مطمئنا ضمانت هایی که ازتون خواهند گرفت و قراردادهایی که امضا خواهید کرد در آینده دست و پاگیر براتون خواهد بود.